به نام خدا، از این لحظه در حال ضبط جلسه هستیم. خوش آمد و خیر مقدم میگم به دوستان عزیزم، چه دوستانی که آنلاین تشریف آوردید، چه دوستانی که آفلاین بعداً ویدیو رو مشاهده میکنید و دوستانی که از این ترم ورود کردید خیر مقدم میگم. ایشالله که ترم خوبی باشه. دوستان قدیمی هم که خوشحالم که مدت هاست که با هم دیگه توی این کلاس که قدیمی ترین کلاس آنلاین هستش در خدمتتون هستم. ترم 60 رو داریم شروع میکنیم دیگه، روند شد و شروع خیلی خوبی داره، به خاطر اینکه میخوایم که سادانای مدرسه بیهار رو تمرین بکنیم بچه‌ها. در واقع برای 2025 گفت منتها چون ما وسط جنگ بودیم نشد که اینو کار کنیم، اصلا راجبش بتونیم صحبت بکنیم. ولی میدونید دیگه 31 خرداد و 1 تیر این دو روز رو معمولا، حالا بعضیا اونو میگن بعضیا اینو میگن، به عنوان انقلاب تابستانی و روز جهانی یوگا لحاظ شده. و حالا بریم سراغ آساناهایی که ارائه شده، عینش رو با هم کار میکنیم، یعنی ترتیبش رو من تغییر نمیدم. خود آساناها چیز خاصی نیستش که بگی مثلا از در و دیوار میخوای بالا بری، نه، اما ترتیب آساناهاست که خیلی سنگینه بچه‌ها. یعنی شروعش با مثلا آکارنا دانوراساناست، تیر و کمان. فکر کن شروع یک جلسه با این باشه، خیلی سنگین هستش به لحاظ بحث مخازن انرژی بچه‌ها. و اینکه حالا میریم با هم تمرین میکنیم. خیلی هم هی بشین پاشو داره و اینا، یعنی با اون روتینی که شما شاید همیشه تجربه کرده باشید فرق داره. هرچند که شما چون کلاس پیشرفته هستید، ما خیلی قائل نیستیم که حتما از فضای لگن شروع بکنیم. معمولا از این قسمت ها کار کردیم و آشنایی دارید. برای همینه که این در واقع سادانا رو برای شما در نظر گرفتم، فقط برای کلاس شما. و بچه ها آسانه‌هاشو به ترتیب انجام میدیم و سلام بر خورشیدمونم که وسطاش هستش با مانتراهاش هستش که من مانتراشو توی گروه هم براتون گذاشتم که اگه تو ویدیو خیلی صدا واضح نبود بعدا خودتون وایس رو بذارید. 6 دورم هستش، قبلا هم کار کردیم. و یه سلام هم میگم به زهرا جان، خوش آمدی عزیزم. سلام شادی جان، مرسی. فرمایید، خوش آمدی. آره داشتم میگفتم زهرا که ما میخوایم سادانای مدرسه بیهار رو کار کنیم. خب و از حالا تمرین تنفسی هم 2 تا تمرین تنفسی گفته. زنبوری رو من انتخاب میکنم برای امروزتون و کپسول یوگا نیدرا رو هم خیلی توصیه کرده برای بعد از ظهرا که بعد تمرین امروزتون هم مثل همیشه کپسول یوگا نیدرا رو انجام میدین. این پس بچه‌ها پکیج امروزتونه. و چون اولین تمرینش ایستاده هست، یعنی آکارنا دانوراسانا، پس ما ریلکسیشنمون هم تو وضعیت ایستاده انجام میدیم. لطفاً بایستید. خب فرمایید بایستید. پاهاتونو جفت کنید. بعد حالا حد اکثر اندازه عرض لگن باز کنید که 45 درجه باز میشد. سمیرا جان پاشنه رو میوردیم پشتش. میتونید کمتر هم باز کنید که یه مقدار سخت‌تر میشه ایستتون، ولی خب ترمش رسید دیگه. بعد یه چرخش به شانه بده، یه چرخش تو ناحیه لگن. ببین یه حرکت تیلت، در واقع یه تیلت لگن داریم. دستا آویخته، شکم رو نمیخوام بمکی به داخل ولی نگهش دار، ولش نکن ایران دو. مرسی. دستا آویخته، سر و گردن در امتداد ستون مهره، چشم و دهان بسته. توجه رو ببرید به ایستتون. ببینید که اون 3 تا نقطه‌ای که کف هر پا موقع تمرینات تعادلی بهشون همیشه اشاره میشه، یعنی توپی زیر شست، توپی زیر انگشت کوچیک و پاشنه پاتون، به ویژه پاشنه پا رو آیا احساس میکنید؟ تماسش رو با سطح زیر پا بررسی کنید. ممکنه تو این نقاط که 6 تا نقطه هست، 3 تا پای راست، 3 تا پای چپ، حس متفاوتی رو داشته باشی، مثلا ضربان، گزگز یا هر چیز دیگه. به این تماس مستقیم پاهاتون با زمین توجه کنید. حالا تصور کنید که حفره‌های بینی شما
تو ناحیه گودی کف پای شما قرار گرفته و وقتی که نفس میکشید از این ناحیه انگار هوا رو جابجا میکنید. دم که میگیرید انگار هوا از گودی کف پاهاتون وارد بدن میشه، میاد تا تاج سرتون و موقع بازدم شما 2 شاخه میشه از تاج سر و از کف 2 تا پاتون قسمت گودی و کف پا خارج میشه. به همین ترتیب ادامه بدید به نفسهای آرام. اجازه بدید که این تجسم پیوسته باشه. ورود دم از کف پاها تا تاج سر، خروج بازدم از تاج سر تا کف پاها و زمین. حالا بهش میتونید رنگ هم بدید. رنگ طلایی. این رنگ طلایی اکلیلی از کف پاها وارد بدن میشه تا تاج سر میاد بالا و دوباره بر میگرده. رنگو تغییر ندید. همون رنگ طلایی دوباره با بازدم بر میگرده توی بدن شما، انگار به حرکت در میاد، بالا پایین میشه. ادامه بدید به نفس هاتون با آگاهی از نور طلایی اکلیلی که در رفت و آمده. ادامه بدید به نفس ها. دارید به نوعی پراناشودی هم انجام میدید. پاکسازی میکنید محدوده پرانیکتون رو، بدن پرانیکتون رو. حالا نور طلایی رو رها کنید. دوباره برگردید به نفس‌های عادی از بینی. دیگه به کف پاها توجه نداریم. و حالا با هم ذهناً نیت میکنیم برای انجام یوگا. نیت کنید که میخواهم یوگا انجام دهم. خب حالا حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدید. بعد یک پالمینگ درست حسابی خوب دستاتون رو گرم کنید. بذارید روی چشماتون. چشمها رو باز میکنیم، دستا رو کنار میزنیم. خب عزیزان، با این تکنیک که میدونید چقدر حالمون رو خوب میکنه، حالا بریم با این حال بهتری که داریم تمریناتمون رو شروع کنیم. دور 10 تایی میریم همه رو. ان که تایم هم اجازه بده همه رو انجام بدیم. بجز سلام بر خورشید که 6 رانده. خب بچه ها، یعنی خودش 10 تایی گفته ها، ولی ما این مانترایی که داریم به اندازه 6 دور هستش. بریم برای آکارنا دانوراسانا. ببین پاها رو عرض لگن دوباره باز کن. پای راست تو یه دونه کف پا بیار جلو. بعد 45 درجه پنجه پا رو هانیه جان باز میکنیم. درست شد؟ آکارنا دانوراسانا یعنی تیر و کمان. انگار میخوای تیر پرتاب کنی. دست راستت رو ببین از عقب آوردم بالا به این شکل رو به رو و مشت میکنم. دست چپت هم از بالا بیار کنارش، یعنی الان به سمت راست مایلی. بچه ها اینو میخوام ساده انجام بدین ها، انفجاری انجام نمیدین. نگاهت یه نقطه بالاتر از سرت باشه، یه نقطه دوردستی که مثلا کنج اتاقته، یا نرگس شما که طبیعت هستی مثلا نوک اون درخته برای مثال. بعد نگاهت ثابته، دستتو بکش انگار زه کمانو کشیدی. قشنگ میخوام که بازو نیفته ایراندو، بازو در امتداد شانه. با دم میکشی یه ذره نگه دار، بازدم. دم و بازدم از بینیه. میخوام اینو 10 تا با دست راستت یعنی با سمت راستت اجرا بکنی. هر جا اگه 10 تا براتون زیاد بود خسته شدی دستو بندازید و استراحت کنید، با خودتون تعارف نکنید. 3 خودت بشمر لطفاً. 4 دم میکشی سمیرا جان، بازدم میاریم جلو. مرسی سوگل جان، عالیه زهرا جان. به منم کار نداشته باشید، من ممکنه کم و زیاد برم، شما 10 تا میرید. آفرین. حس آرش کمانگیر رو به خودت بگیر. آره فکر کن قشنگ داری تیر پرتاب میکنی. آرش کمانگیر.
ممکن شد دستتو بنداز، ممکنه حتی دست درد گرفته باشی، چون میگم شروع قدرتمندیه بچه ها. این سری تمرینی که امسال گفته قشنگ میزنه لت و پار میکنه طرفو. حالا یکم استراحت بکنید، به کتف چپتون روتیتور کاف سمت چپ توجه کنید که بریم سراغ سمت دیگه. اون سمت چپت در واقع داینامیک بود دیگه، حرکت داشت. حالا بریم برای سمت دیگه. دوباره پاها عرض لگنه، پای چپ و یه دونه کف پا میاری جلو، 45 درجه باز میکنی، دست چپ رو میبری مشت کن، نمیخواد پوینت کنی ایراندو، مشت باشه. دست راست هم بیار کنارش، نگاهت ثابته، بکش بکش، آفرین، دم، بیا جلو، مرسی نرگس، دوباره دم، بکش، بیا، آفرین، عالیه لیلا جان، خیلی خوبه. دم میکشی، باز دم، 10 تا. دستت نیفته ها، در امتداد شانه ببر و بیار، شکم ول نشه. خیلی خوبه. هر موقع 10 تاتون تموم شد نگاهتون هم ثابت باشه، دست رو میندازین و برمیگردی. الان ببین ضربان قلبت افزایش پیدا کرد. چرا؟ چون شروعش با پرانووایو بوده اصلا، یعنی رو پرانووایو کار کرد. کاملا الان ضربان قلبتو حس میکنی با این شروع طوفانی. ببین که الان چه حالی داری. به اثر تمرین توجه کن، ضربان قلبت. خب حالا تمرین بعدی بچه ها، دوی کن آسانه. اونم جز آسانه های پیشرفته و خیلی خوبه. فضای قفسه سینه کار میکنه دیگه. ببین باز امسالم روی ارتباطات تاکید کرده مدرسه بیهار. یعنی بعد از اون جریانات کرونا دیگه رفت به سمتی که بتونی با دیگران ارتباط خوب برقرار کنی. پس خیلی رو فضای قلب و این قسمت ها کار میشه توی این سری تمرینی. ببین دوی کن آسانا. پاها رو دوباره عرض لگن باز میکنی، یه چرخش به شانه میدی، دستتو پشتت قلاب میکنی. خب میتونی یه خم به عقب ریز اول بری، انگار داری دور فرمون میگیری. رانندگان عزیزمون، بعد از بیخ کشاله ببین از اینجا میای جلو، پشتت صافه، همین به موازات زمین که رسیدی چانه رو بده جلو، نگاه رو به روه. چون میخوایم که در واقع 10 رو رعایت بکنید، شما 2 تا نفس بمونید، 1-2 تا نفس بمونید، بعد دست رو بندازید با پشت گرد برگردید. 10 دور میخوای انجام بدی. بعد ببین آیا هر دور میتونی یکم پایین تر بری، اما اگه فشار خون، فشار سر، فشار چشم، مشکل قلبی، سرگیجه اینا رو داری، بچه ها پایین تر نرید. خب پس ببین 10 دور تو برو، به من کار نداشته باش. میام اینجا، اگه میتونی رو خودت تاش رو، اونایی که محدودیت نداری، اگه نه همین به موازات زمین، چانه رو حتما میدی جلو، نگاه ثابته، 1-2 تا نفس بمون که اثر تمرین رو قشنگ متوجه شی، بعد برمیگردی. پس 10 دور اینو انجامش میدی. 10 دور اگه برات زیاد بود کمتر انجامش بده. بعد بچه ها دور پایانیتون 10 تا نفس بمونید اگه در توانتونه، اگه نه همون 1-2 تا نفس بمونید. آفرین، عجله نکن. میای بالا میتونی 1-2 تا نفس استراحت کنی. خیلی خوبه. اینم بچه ها جز خم به جلوهاییه که اثر خم به عقب داره بیشتر، چون دستت داره از عقب کشیده میشه، فضای قفسه سینه خیلی باز و فراخ میشه. الان میبینی هی داره ضربان قلبت بیشتر و بیشتر میشه. اونایی که قوز پشت دارن، کایفوز، اونایی که اسکولیوز دارن، انحراف جانبی ستون مهره ها، شانه های نابرابر، بسیار به شما این تمرین کمک میکنه. اونایی که افسردگی دارن، این روزا مثلا دل و دماغ نداره، میگی ای بابا جنگ فلان و بیسال، این تمرین خیلی بهت کمک میکنه. 10 دورتون که تموم شد، که حالا اگه تونستید دور 10 رو میتونید که مکس بیشتر داشته باشید، 10 تا نفس. هر موقع که تموم شد استراحت میکنی. اگه دیدی لازمه که بشینی موقع استراحت بشین، یا میخوای 1-2 قلوب آب بخوری،
چون تمرین بعدی بچه تریکون آسانا هست. البته ساده شو گفته، یعنی اونی که پا صاف نمیشه. دیدی توی برنامه‌های ورزشی داره انجام میده فیتنس و اینا، دیدی اون گوشه تمرین بعدی رو هم دادی نشون جان جان. ما همیشه دویکان آسانا رو یعنی تا اونجا که من یادمه آخر جلسه انجام میدادیم. آره دیگه، درست میبینی میگم. فرق بعد داره. الان تفاوتی که توی خودم احساس کردم اینه که بهتر میتونم نفس بکشم بعد از دویکان. آره میبینی چه جالبه. آره خیلی و هم جالب. آره و فقط برای شماهایی که پیشرفته هستی میشه این کارو کرد. مثلا یه بچه مبتدی رو بهش اینو بگی اصلا دیگه میره، میدونی حالش بد میشه. شماها میتونید، چون شماها دیگه قشنگ کار کردین و میشه مثلا با این قسمت. و اینا بی‌دلیل گفته نشده، قطعا دقیقا هدف داره که داره به این ترتیب این آسانه ها رو ارائه میده. خیلی خوبه که شما متوجه شدین، خیلی هم عالی. دیدیم بچه این برنامه‌های فیتنس مثلا داره تمرین رو انجام میده، تمرین بعدی رو هم کوچولو اون بالا میاره. حالا منم دویکن رو که داشتم میگفتم، بعدی رو هم بهتون گفتم تریکون. تریکون ساده است، یعنی که زانوتون رو صاف نمی‌کنید. بریم انجامش بدیم. در طول متتون میستید، پاها رو حد اکثر 3 برابر عرض لگن باز میکنی. اگه قد بلندی، اگه قدت معمولیه 2.5 برابر هم کارت راه میفته. پنجه پای راست رو 45 درجه زهرا جان باز میکنم، پاشنرم 45 درجه دیگه. ببین لگنم نباید به چرخ نرگس. درسته ایراندو؟ بعد پس اینا رو قشنگ چک میکنی، ولی تهاجمی با خودت رفتار نمیکنی. دستاتو به طرفین بکش. آدمه دست راستتو داره میکشه ولی پاشو گذاشته تاج لگنه. حالا ساعدتو بذار روی رانه، دست چپو بکش بالا. اگه سرگیجه نمیگیری یا گردنت اذیت نمیشه، دست بالایی رو نگاه کن. 10 تا نفس بمون. اینو یه راند میریم اما 10 تا نفس توش مکس داریم. همینه. توجه کردیم؟ آفرین. وزنت نیفته ها روی پات، دقت کن. یعنی پای چپت هم سنگین کن، دستتو نندازی رو پا، فقط حائل شده. به همون ترتیبی که رفتی برگرد. پنجه رو بیار جلو. حالا با پای چپ 45 درجه پنجه، پاشنم 45 درجه. لگن رو بیاری رو به رو، چک کن. دستا به طرفین. آدمه داره دستتو میکشه. ببین الان ما از محدوده پراناوایو اومدیم رو ساماناوایو، یعنی این برعکس داره درس میده، داره از بالا به پایین میاره شاگردو. خب که گفتم برای شماها میتونه خوب باشه. حالا برو تو تمرین 10 تا نفس بمون. این دست بالایی کشیده ها، کج کوله نباشه. قرص نده این قسمت رو، این قسمت شیب داره. خوبه. 10 تا نفس. تنفست میتونه شکمی باشه، بهت کمک میکنه. سامانوایور هم که داریم فعال میکنیم، مخزن انرژی میانی، گرمت میشه. درسته؟ 10 تا نفس که موندی پا رو جمع کن. به اثر تمرین توجه کن. قشنگ گرمتون شده. خب زانو نباید خم بشه. نه، زانو باید خم بشه. اتفاقا اینجا باید خم بشه، چون ساده شو داریم میریم. ببین ایران دو، اونی که زانو صاف میشد شماره 2 بود، مرحله دومش بود. اینجا گفته همون ساده شو برید. سادهش زانو خمه. اون در واقع مرحله دومش بود که دست رو میگرفتی به ساقت، بعد پا رو صاف میکردی. ما اونو نداریم توی این. آره اشکال نداره از این. آره تنوع اول دقیقا ذکر کرده، تنوع اول. خب حالا میخوایم بریم بچه ها سلام برخورشید. اگه کسی پریوده فقط یه دور بره که 2 تا نیم رانده دیگه. حالا هانیه جانم که اونجا بودید میدونید خوشبختانه همتون دیگه واردید سلام برخورشید و لازم نیست که من توضیح بدم. ولی خب با مانتراهاش شما هانیه جان تا حالا انجام ندادین. سمیرا جان فکر کنم شما هم با مانتراش انجام نداده باشید. اینجا با مانتراش انجام میدیم. ببین ما هر در واقع نیمراندی که داریم، در واقع 2 تا نیمراندمون که تموم میشه، یه راندی که تموم میشه، یه مانترا هم وسطش میاد که اونجا باید بایستید، دستاتون آویزون باشه. اینو ایراندخت یادشه. حالا نرگس تو برای تمرین یوگا نمی اومدی بالا، ولی این همونیه که توی همون سفرمون برامون پخش کردن که این وسطش یه مانترا داره که من توی وایسای قبلی اینو نشنیده بودم، ولی این چون خوشم اومد یه مانترا هم وسطش داره، اینو
خوشم اومد که استفاده بکنم. پس بچه‌ها 6 رانده، اگه کسی پریود 1 راند بره بقیه‌اش رو فقط تجسم کنه. کسی هم اگه تب داره لطفاً کلاً انجام نده، چون تبش ممکنه که پخش بشه. و همین نکاتش دیگه، بریم با هم انجام بدیم. الان پخش میکنم مانتراش رو، بایستید جلوی متتون.
خب به اثر تمرین توجه کنید غلیان انرژی در وجودتون، بدنتون کاملا سمزدایی میشه، به خصوص که با مانتراها انجام دادیم. وقتی با مانتراها کار میکنید روی بدن چهارمتون هم پالس میفرستید بچه‌ها، ویگیانا مایا کوشا، و کاملا میتونید که بدن پرانیک، بدن ذهنی و بدن خرد خودتون رو پاکسازی بکنید. اجازه بدید نفس هاتون آرومتر بشن. همونجور که ایستادید آروم نفس بکشید. جونم عزیزم. پیش دور حدوداً 100 کالری سوزوندیم. به امروز چه جلسه ای میشه. سلامت. اینایی که میگن ساتیاناندا کالری سوزی نداره، اونا بیان اینجا ببینن. بله داره. الان من خودم خیس عرق شدم، امروز رفته بودم دوش گرفته بودم، حالا دوباره باید برم. خب خیلی هم عالی. توجه میکنیم به ضربان قلبمون. اجازه بدید که آرومتر بشه ضربان قلبتون تو همون وضعیت ایستاده. بعد بنشینید. تنفس شکمی یکم انجام میدیم که آرومترش بکنیم تنفسمون رو. با دم شکم و نافتون بچه‌ها میاد جلو و طرفین، چشم و دهان بسته است. با بازدم آروم نافتون میره داخل. بچه‌ها ضربه نزنید، خیلی آرام. دانه رها باشه لطفا. دهان بسته، چشم ها بسته، با بینی نفس میکشید. سعی کنید بازدمتون یکم طولانی تر باشه. چند تا نفس شکمی مثلا میتونید بشمارید، 10 تا نفس شکمی آرام انجام بدید.
بعد اگه کسی هنوز فکر میکنه ضربان قلبش عادی نشده، زهرا جان میتونی اعلام کنی الان ضربان مال خودتو ببینیم مال تو چقدر شده. بعدش که تموم شد خواهش میکنم عزیزم سلامت باشی. الان 79. خب خوبه، اوکیه، اوکی. خیلی خوب. پس بچه‌ها اگه نرمال شدید میتونید که تمرین بعد انجام بدید. اگه نشدید تنفس شکمی خوابیده انجام بدید. نرگس جان برو به سلامت عزیزم. باشه یه ریلکسیشن بکن بعد برو. حالا بعدا هم که کل ویدیو رو حتما ببین. خب حالا بچه‌ها تمرین بعدی مارجری آسانا هست. اونایی که ضربانشون نرماله، ضربان شدید ندارن، قلبشون آسوده تر هستش میتونن انجام بدن. اونایی که اذیتی نکنید، استراحت کنید. این یه دونه تمرین رو قلم بگیرید، تمرین بعدی رو انجام بدید. ببین مارجری آسانا یا همون گربه، درسته؟ دو زانو میشینم، بعد آرنج رو میچسبونم به زانو، یه دونه کف دست میرم جلو، 4 دست و پا میشم. بعد تو سبک ساتیاناندا پنجه رو تیز میکنن معمولا، ولی اگه دوست داری روی پاتو بخوابونی بخوابون، خودتو اذیت نکن. بعد قشنگ چک کن فاصله دستات عرض شانه باشه، فاصله پاهات عرض لگن باشه. اوکی. 10 دور انجام میدی. گربه رو گیر، همتون بلدین دیگه. ببین با دم سر و لگن رو تیک میزنم، پشتم مقعر میشه، با بازدم پشت انتهای ستون مهره رو گرد میکنم، میام به طرف گردن. 10 دور با دم این حالت، سر و لگن تیک میخوره به سقف، با بازدم قشنگ شکمتو بچسبون به مهره هات. باریکلا. 10 دور دم و اینجا بازدم. خودت بشمار. مرسی. اونایی که زانوشون اذیته، زیر زانو میتونید یه چیز نرم بذارید که فشار نیاد بهتون. خیلی خوب. پس گربه رو ساده اجرا کردید، ولی 10 دور. 10 دوری که تموم شد میتونی مچ دستتو بتکونی، یکم باد بزن، لوس بشو، ببر بالا بتکون، باد بزن، لوس بشو. بندری یادت نره ایران دو، واسه صوفیای چند تا سفارشی بزن. باریکلا. بفرست براش. خب حالا بچه‌ها به پشت دراز بکشید. اونایی هم که ضربان قلبشون شدید بود و به جای گربه در واقع تنفس شکمی انجام دادی، الان تمرین بعدیمون هم خوابیده هستش. تمرین نوکاسانا که باز اونم جزء پاوان موشتای دست 3 هستش و خیلی انفجاری انجام میشه. تمریناتش میگم برای سطح پیشرفته مناسبه. خب بریم حالا اونو انجام بدیم. ببین به روش صحیح به پشت دراز میکشی، اینجوری ساعدو میذاری مهره به مهره، تخت پشت رها میکنید. نوکاسانا که یکی از تنوعات قایقه. چجوری انجامش میدم؟ ببین یه دم شکمی میگیرم، قشنگ شکمو باد میکنم، درست شد؟ بعد با حبس دم دست و پا رو جدا میکنم، سرم هم همینطور، ولی کمر من جدا نمیشه سمیرا جان. اینجا با حبس دم این بالا میمونم و دهانم رو با بازدم با یک آه بلند باز میکنم و دست و پا و اینا رو همه رو رها میکنم. بعد یه دونه که انجام دادی، 1-2 تا نفس استراحت میکنی صبح جان. بعدش میری راند بعدی، چون میخوایم 10 راند انجام بدیم. حالا اگه کسی 10 راند براش زیاده کمتر انجام بده، بقیهش رو استراحت کنه. پس هانیه جان دم شکمی میگیری، تو حبس دم دست و پا رو جدا میکنی، سر رو جدا میکنی، ولی کمر میمونه رو زمین. بعد هر جا که حبست دیگه تموم شد با یک آه قشنگ همه رو رها میکنی. خیلی تمرین خوبیه، شما انجام بدین. من دارم صحبت میکنم، شما انجام بدید. کمک میکنه که گره های انرژیکتون باز بشه. بسیار تمرین مفیدیه. میبینید بیشترین تمرکزش روی همون پراناوایو و ساماناوایو و این قسمت ها هستش. قشنگ صدادار آه بلند که بینش هم 1-2 تا نفس استراحت میکنی، بعد میری رانده بعدی. قشنگ ضربان قلب تو میتونی حس کنی تو این تمرین. حالا زهرا جان
انتهای کلاس حتما کالری رو اعلام بکن. خیلی خوبه. بشمارید بچه‌ها قشنگ. با صبر و حوصله تمرینتون رو انجام بدیم. هر موقع که تموم شد استراحت کنید. به ضربان قلبتون، به گرما و انرژی که ایجاد شده توجه کنید. ببین در واقع به خودتون دارید با این سری تمرین سوخت رسانی میکنید. خیلی سطح انرژیتون رو ارتقا میده. حالا بعد کلاس میبینید چه حالی پیدا میکنید. خیلی پر انرژی میشید بعد این کلاس. تمرین بعدی کانداراساناست. امروز ساده‌ش هم انجام میدیم چون 10 دور میخوایم کار کنیم. کانداراسانا همون در واقع میشه گفت پل هستش دیگه. ببین چه جوریه، پل ساده بهش میگن. پاها رو طوری خم میکنیم، پاشنه رو در حدی که زانو اجازه میده به لگن نزدیک میکنیم، پاها جفته. کف دست و پاها رو قشنگ فشار میدیم، لگن رو لیفت میکنیم. 1-2 تا نفس بمون. خب و بعد با کشش از بالا مهره ها رو میخوابونیم، میایم تا قسمت دنبالچه. چون میخوایم 10 دور انجام بدیم ولی مکسمون کوتاه‌تره. ببین پس پریود هم میتونه انجام بده. بچه‌ها تیروید رو تحت فشار قرار ندین و حواستون باشه، یعنی چانه اینجوری به داخل کشیده نشه. ببین منو اینجا بازه. آره 2 تا 3 تا نفس میتونی بمونی، بعد برمیگردی. ساده داریم انجام میدیم. با کشش برمیگردیم و دقت کنید بچه. خیلی عالیه. 10 دوره تو بشمر، به من کار نداشته باش. قشنگ بچه ها، یعنی نمیدونم شما اونور چه خبره ولی قشنگ من احساس میکنم که حد قلیان انرژی داره ایجاد میکنه. تمرین بعدی چون در واقع ویپاریتا کارانی هست، خودش مکمل همین تمرینه. دیدیم ما بعد از این تمرین که خم به عقبه معمولا یه خم به جلو باید بریم دیگه. حالا کودک شاده، نمیدونم گهواره است. اینجا ویپاریتا کارانی رو گفته. ببین همش حکمت داره اینایی که گفته. منتها با بالش انجام بدین بچه ها. 10 تا نفس بمونید. اگه پریود هستین 1-2 تا نفس بمونید، زیاد نمونید چون معکوسه. ویپاریتا کارانی معکوسه، اما معکوس لطیفیه. من نمیخوام که به دستتونم فشار بیاد که دست رو بندازید توی قسمت لب باسن رو بگیرید. به جای این کار که به دستتون فشار میاره از بالش کمک بگیرید. ببین میخوام 2 تا بالش قشنگ بذاری یا 2-3 تا بالش کوپل قشنگ بذار دیشید. حالا میتونی حتی از دیوار کمک بگیری، یعنی بری از بغل به دیوارت بچسبی یا اینکه همینجا به این شکل نگاه کن، یعنی همون حالت کانداراسانا که بلند میکردی لگنو بلند میکنی، مستقر میشی، دستات هم رو زمینه، بعد به این شکل. میبینی به بدنت یه شیبی داده. حالا اگه 3 تا بالش بذاری که قشنگ یه شیب خیلی خوب میده به بدنت. پس بچهای پریود به خاطر این زاویه‌ای که داره و میتونه جریان خون رو معکوس بکنه در رحمتون، لطفاً 1-2 تا نفس بیشتر نمونید. بقیه میتونید چشما رو ببندید، 10 تا نفس بمونید. ویپاریتا کارانی. هر موقع که 10 تا نفستون تموم شد، پا رو اول رو شکم بیارید، محتویات زیرش رو خارج کنید و یه کوچولو شاباسان دارید. بهترین مکمل برای ویپاریتا کارانی بچه‌ها شاباسان هستش. یه چند لحظه تو شاباسان بمونید چون بعدش باید بلند شین وایسی. می‌بینی خیلی بالا پایین میکنه. آره. خب بعد میخوام که حالا برای اینکه بیستی، اگر که کمرتون خوبه اول یه چند دور گهواره برید، بعد تبدیلش کنید به الاکلنگ. اگر کمرتون خوب نیست همون با گهواره ادامه بدید تا انتها. اونایی که کمرشون اوکیه و دارن بعد از گهوارهشون الاکلنگ میرن، ببینید آیا میتونید یک باره
این بار که کف پا اومد زمین بلند شید و بیستید، ولی خودتون رو اذیت نکنید. اگه تونستید که خوبه، اگه نتونستید هم اشکال نداره، بشینید بعد بلند شید بیستید. اونایی هم که گهواره رو رفتید، این بار که به راست اومدین با فشار کف دست چپتون بلند شید، بنشینید، پالمینگ بکنید همتون، بزنید رو چشماتون دستاتون رو، و اگه که ایستاده نیستید بلند شید بیستید. خب ببین الان یه دونه تعادلی داره، اکاپادا پرانام آسانا، همون درخت دیگه که تو این سبک بهش میگن اکاپادا پرانام آسانا. چون کلاس پیش رفته هست، اگه تونستی زانوت اجازه داد، مچ پات اجازه داد، حالت نیم لوتوس قرارش بده، یعنی قشنگ این پاشنه پا رو بیار جلوی اجانت. اگه نمیتونی اشکال نداره، از اون پای چپمونم شروع میکنیم. ببین 3 تا نقطه پای چپتو پیدا کن، توپی زیرش هست، انگشت کوچیک پاشنه، بیشترم پاشنه. قشنگ اینو فیکسش بکن، انگار میخ کوبیدی. پای راستتو بیار نوک پنجه، نهایتش رو بهت نشون میدم، این نهایتشه، میبینی میاد حالت نیم لوتوس میشه دیگه، درسته؟ همون در واقع آردا پادماسان بودش، این دقیقاً به حالت نیم لوتوس نیمه اومده. اگه نمیتونی داخل رانت بذار، نمیتونی داخل ساقت بذار، به زانو کار نداری، اصلا امروز شرایطش رو نداری، همون پایین بذار، اشکال نداره. بعد میخوام که 10 تا نفس بمونید و این دستتون رو میتونید ببرید بالا که دیگه کامل پیشرفته بشه. نگاهتون ثابت، دور روی زمینه، حد اکثر 10 تا نفس. 10 تا نفست هر موقع که تموم شد آروم دستتو میاری جلوی جناق سینه، ناماسته میکنی، میاری پایین و پا رو برمیگردونی. بعد 2 تا نیمه رو مقایسه کن، میتونی درجا بزنی. که بریم سمت دیگه. پس اینو 1 دور اجرا میکنیم، اما مکسیموم 10 شماره هستش. خب حالا اون 3 تا نقطه پای راستم رو پیدا میکنم، فیکس میکنم، پای چپ و نوک پنجه میارم. اگه تونستی اینجا بذار، نتونستی پایین تر از در واقع یادت باشه، مثلا اگه اون سمتی رو بالای زانو گذاشته بودی، این سمتی رو بالاتر نبر، یا همونجا بذار یا پایین تر. خب جناب سینه، بعد میبری بالا، آفرین، شانه گردن رها باشه، 10 تا نفس. مرسی زهرا جان، شکم ول نشه ایران دختر جان، عالیه، گودی کمر نمیدیم. بعد حالا بر اساس اون وضعیت خودتون هر چقدر که تونستید بمونید و از تمرین خارج بشید. خب یه دونه تمرین دیگه هم داریم، بعد میریم سراغ تنفسمون. جالبه که تمرین پایانیش اونم غلیان انرژی داره، میدونی؟ گوموک آسانا. گوموک آسانا باز داره اینجا رو باز میکنه و خیلی غلیان میده. حالا شما چون پیشرفته هستی، اگه میتونید با نشستش انجام بدید، یعنی دیانا ویراسانا. اگه نمیتونی خودتو اذیت نکن، به نشستش کار نداشته باش. نشستش رو برات توضیح میدم، فکر کنم جلسه پیشم اینو داشتیم. ببین برای نشستش 2 زانو میشینی، خب بعد بیا رو سمت راستت، پای چپتو بلند کن، شاخ گاوه دیگه، از روی پای دیگه عبور بده. دقت کن که پاشنه پا زیر لگن نمونده باشه، یه لگنت نرفته نیمه لگن بیاد بالا. اگه اومده بالا زیر این یکیه یه چیزی بذار، یه حوله چیزی که اینا تراز بشه. سعی میکنی 2 تا زانو در امتداد هم باشه. برای من نمیادش، پس شما خودتون رو اذیت نکنین اگه نمیاد در یک امتداد. حالا با دست مخالفمون انجام بدیم که قشنگ چلونده بشیم. دست راستتو بیار بالا، چون الان پای چپ روه. بکش عقب، چپ و از چپ بکش، ببر، ببین قلاب میشه. اگه نمیرسه به هم دستات، از وسیله کمک بگیر. بند یوگا یا چیزی شبیهشو میدی دست بالایی و اونو میگیری. 10 تا نفس بمون. اینم گفتیم برای قوز پشت، کایفوز، اسکولیوز، اون انحراف جانبی ستون مهره ها. برای افسردگی خیلی خوبه، روی چاکرای قلبتون کار میکنه، گشایش ایجاد میکنه. تو بحث ارتباطات خیلی موثره دیگه. ببین اینا تاکیدشون اصلا 1-2 ساله همینه، برای همینه که اومدن بیشتر روی فضاهای بالاتر دارن کار میکنن. خب 10 تا نفست که تموم شد، چپ و از چپ بکش، راست و از راست بکش، رها کن. میتونی نشستتو تغییر بدی، حتی میتونی یکم ضربه بزنی اگه که به مچ و زانو و اینا فشار اومده. غلیان انرژی توجه کنی. خب خیلی هایی شدیم ما امروز بچه. حالا بریم سمت دیگه. الان دوباره 2 زانو
برو سمت چپت، راست رو بیار روش، چک کن که چیزی زیر باسنت نباشه، دوتا زانو رو ببین میتونی بیاری در امتداد هم، بدنت قشنگ صاف باشه. الان زانوی راستم روی، پس دست چپ رو میارم بالا که قشنگ دیگه قرینه کار کنه. خب راست رو بکش ببر، ببین آیا میرسه این طرف، چجوریه، گردنت راحت باشه. 10 تا نفس بمون. خیلی تمرین خوبیه. اونایی که افتادگی سینه دارید بهتون کمک میکنه بچه‌ها. آفرین. از بینی نفس میکشم. خود به خود تنفستون سینه‌ای میشه دیگه، درسته؟ بله. 10 تا نفست هر موقع تموم شد دست راست رو از راست بکش، چپ و از چپ و رها کن. باز نشستتون میتونید تغییر بدید. به ضربان قلب توجه کن. بازم تندتر و تندتر شد. حالا یه کالمینگ درست حسابی انجام بدید. قشنگ دستاتون رو گرم کنید، بذارید روی چشماتون. چشما رو باز میکنیم، دستا رو کنار میزنیم. حالا بریم 2 تا تمرین تنفسی رو پیشنهاد داده. زنبوری رو اینجا کار میکنیم که ریزشیه. همین زنبوری بهت کمک میکنه که اگه الان غلیان انرژی داری، با این غلیان انرژی نری توی کپسول یوگا نیدرا. اول زنبوری کار کنی. زنبوری رو هم اگه میتونید 10 دور انجام بدی. ایران دختر هنوز داری آنتیبیوتیک مصرف میکنی؟ اگه کسی آنتیبیوتیک مصرف میکنه لطفا انجام نده. عفونت رو پخش میکنه این بچه. خب و اونایی که حالا آنتیبیوتیک میخورن و عفونت دارن، به ویژه تو ناحیه سر، به جاش فقط مشاهده تنفس. خود مشاهده کردن تنفس باعث میشه که ریتم تنفس آهسته بشه. آها، خب ایشالله که خوب بشی عزیزم. حالا با هم صحبت میکنیم راجبش. عرض به خدمتت. پس چیز کن دیگه، تو حواست باشه عزیزم. فقط مشاهده تنفس. اتفاقا برای معدت خوبه مشاهده تنفس. خب بقیه بچه هم چجوری بود؟ ببین میام این 2 تا اشاره ها رو میذارم جلوی این لاله کوچیک اصطلاحاً. یه دم میگیرم، بازدم اینو میبندم و از ناحیه گلوتیس بود دیگه، یه صدا رو ایجاد میکنم. نگاه کنید بچه جدیدترمون. هانیه جان تو اوج قطعش میکنم. پس دم گوشم بازه، بازدم گوش رو میبندم و به این شکل. اینو 10 دور انجام میدید. چشم و دهانتون هم بسته بمونه حتما. خب 10 دور انجام بدید. منم میکروفون رو نمیبندم که ارتعاشش رو بشنوید. شروع میکنیم با هم. هر کسی که 10 دورش تموم شد دستا رو رها کنه روی پاها، همچنان چشم‌ها بسته باشه. از اثر ارتعاش صدای زنبور و صدایی که از طرف من هم شنیده میشد براتون آگاه باشید. انگار که درون کاسه سرتون رو پاکسازی کردید با این ارتعاش. حالا تصور کنید که یه سیفون ذهنی رو میکشید، تمام اون رسوباتی که الان ریخته کف کاسه سرتون همه رو میشوره،
با خودش میبره، از راه آب ستون فقرات به سمت زمین هدایت میکنه. 2 دور دیگه اینو انجام بدید، قشنگ شستشو بدید، پاکسازی کنید. دور دوم و دور سوم خوب شستشو بدید. حالا با ذهنی سبکتر، آرامتر، شفافتر یک فالمینگ درست حسابی انجام بدید. قشنگ دستاتون رو جمع کنید، بذارید روی چشماتون، گرما و انرژی رو منتقل میکنید به پشت پلکا. چشما رو باز میکنید، دستا رو کنار میزنید. خب خدا رو شکر رسیدیم. فکر کنم 5-6 دقیقه زمان کلاستون بیشتر بشه. آماده بشید برای کپسول یوگا نیترو. اگه احساس سنگینی تو سر دارید یکم ضربه بزنید به تاج سر. زهرا جان اگه کالری رو هم اعلام کنی که ممنون میشه. جاتون رو درست کنید بچه‌ها. آماده کپسول یوگا نیدرا میشیم. قبی جون 245. عالیه، فکر کنم رکورد زدیم. درسته؟ بله. حالا آره. بگو، مقصرانه داشتم به این فکر میکردم که شما که حرف میزنید وسط تمیز 300 رو رد میکنید، چون خیلی آره سخته. آره واقعا همینطوره زهرا. به خاطر که من دمو هم ندارم دیگه. بعضی از مربی‌ها دمو دارن، یعنی یه مدل دارن خودشون میشینن فقط حرف میزنه، اصلا حرکت نمیکنه، دموه داره. ولی من دیگه چیزی خودم همه کار رو میکنم. آره. باش عزیزم. هانیه جان یه ریلکسیشن حتما بکنید 1-2 دقیقه، بعد برید به کارتون برسید. به سلامت عزیزم. آره دیگه خلاصه که اینجوریه دیگه. خواهش میکنم سلامت باشید. خب بچه‌ها لطفاً به پشت دراز بکشید. حالا یه چیزی که بهتون بگم، معمولا در سبک ساتیاناندا اون معلم مربوطه اصلا خودش تمرین نمیکنه، مدلشون اینجوریه. بعد همه اساتیدش هم نگاه کنی شکم گندن. اصلا ساتیاناندا اینا، شیواناندا، همشون تمرین کن برادر من، تمرین کن. خب تمام وزن بدن رو به زمین بسپارید. پاها رو کمی از هم فاصله بدید. پنجه پاها رها به طرفین. دست‌ها کنار بدن با کمی فاصله، کف دست‌ها رو به سقف. چشم و دهانتون رو آروم ببندید. رو انداز حتما داشته باشید. بالش بر زیر سر، زیر ران، قشنگ رها باشید. بذارید که بعد از این همه تنوعاتی که داشتیم، بالا پایین هایی که داشتیم، حالا بدن رو به رهایی برسونیم. حالا با هم ذهناً نیت میکنیم برای انجام یوگا نیدرا. نیت کنید که میخواهم یوگا نیدرا انجام دهم و قرار است بیدار و آگاه باقی بمانم. آگاهی رو ببرید به فضای شکم و نافتون. با هر دم شکم و نافتون کمی به بالا و طرفین پر میشه و با هر بازدم نافتون درون حفره شکم رها میشه. با هر بازدم امواج آرام بخشی به مرکزیت نافتون در تمام تنتون پخش میشن. این امواج به هر کجا که میرسن اون ناحیه نرم میشه، گرم میشه، وانهاده میشه. امواج آرام بخش از تاج سر و سرانگشتان دستها و پاهاتون خارج میشن، اما اثرشون در تمام تنتون باقی میمونه. حالا برید سراغ سنگکلپا یا نیتتون. هر خواسته‌ای که دارید در قالب جمله‌ای کوتاه و مثبت 3 بار ذهناً تکرار کنید. سنگکلپا رو با ایمان کامل و از قلبتون تکرار کنید.
آماده بشید برای گردش آگاهی. به هر عضوی که نام میبرم توجه کنید و انگار شما هم ذهناً صداش میکنید و رهاش میکنید. آگاه باشید از انگشت شست دست راست، انگشت اشاره، میانی، انگشتری و کوچک دست راست. هر 5 انگشت دست راست با هم رها، کف دست، پشت دست، مچ، ساعد، آرنج، بازوی راست، خط شانه راست رو رها کنید. زیر بغل و خط پهلوی راست، بیخ ران، ران راست، زانو، ساق پا، مچ و قوزک‌ها، پاشنه پا، کف پا، روی پا، انگشت شست پای راست، انگشت دوم، سوم، چهارم، انگشت کوچک پای راست. هر 5 انگشت پای راست با هم رها. نیمه راست بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به نیمه چپ، انگشت شست دست چپ، انگشت اشاره، میانی، حلقه و کوچک دست چپ. هر 5 انگشت دست چپ با هم رها، کف دست، پشت دست، مچ، ساعد، آرنج، بازوی چپ، خط شانه چپ رو رها کنید. زیر بغل و خط پهلوی چپ، بیخ ران، ران چپ، زانو، ساق پا، مچ و قوزک‌ها، پاشنه پا، کف پا، روی پا، انگشت شست پای چپ، انگشت دوم، سوم، چهارم، انگشت کوچک پای چپ. هر 5 انگشت پای چپ با هم رها. نیمه چپ بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به پشت تن، پس سر، پشت گردن، کتف راست، کتف چپ، عضله راست کمر، عضله چپ کمر، لنبر راست، لنبر چپ، کل ستون مهره ها از دنبالچه تا پس سر. تمام پشت بدن رو حس کنید و رها کنید. آگاهی رو ببرید به روی تن، پیشانی، شقیقه ها، ابروها، بین دو ابرو، هر دو پلک بالا، هر دو پلک پایین، خط مژه ها رها، حفره راست بینی، حفره چپ بینی، تیغه میانی بینی، گونه و گوش راست، گونه و گوش چپ، لب بالا، لب پایین، خط بین لبها، چانه و قبقب، گودی گلو، تیروئید، ترقوه ها، جناق سینه، تیموس، سینه راست، سینه چپ، قلب، فضای شکم، محدوده ناف، زیر ناف، اندام تناسلی. تمام روی بدن رو حس کنید و رها کنید. تمام بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به تنفستون. از دم و بازدم هاتون آگاه باشید. از ورود دم و خروج بازدم در محدوده حفره های بینی آگاه باشید. حالا نفسها رو ذهناً و برعکس بشمارید از عدد 14 تا به 1 برسید. دم 14، بازدم 14، دم 13، بازدم 13، دم 12، بازدم 12. به همین ترتیب ادامه بدید.
اگر خوابتون برد یا شماره رو گم کردید، دوباره از عدد 14 شروع به شمارش معکوس کنید. هر کجای شمارش که هستید اون رو رها کنید. ادامه ندید. حالا یک بار دیگه سنگکلپا یا نیتتون رو در قالب جمله اول تمرین به خاطر بیارید و 3 بار ذهناً تکرار کنید. این بار با ایمانی محکم‌تر. با یک دم و بازدم عمیق تمرین یوگا نیدرا رو به پایان برسونید. هریوم تات سات، خدا اینجاست. کم کم آگاهی رو دوباره به جسمتون برگردونید. از حس و حال تنتون آگاه باشید. بدن رو روی زمین حس کنید، پیدا کنید. به یاد بیارید که کجا دراز کشیدید، به چه نیتی. حالا حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدید. پس سر رو به طرفین بغلتونید. خیلی نرم، خیلی آرام. پاها رو از زانو خم کنید و خیلی آروم به پهلوی راست بغلتید. در وضعیت جنین قرار بگیرید. صبر کنید. آرامش، امنیت، گرمای رحم مادر رو دوباره تجربه کنید. بدن رو نوازش کنید. از جسمتون تشکر کنید که امروز هم همراه شما بود. حالا با همون چشم‌های بسته و با فشار کف دست چپتون بنشینید. وقتی که نشستید 3 دور پالمینگ میکنید. دور اول میذاره روی چشمامون، دور دوم هر جای تن که نیاز داره و دور سوم حرکتش میدیم دست‌ها رو و با هم دعای سپاسگزاری رو میشنویم. پروردگارا تو را سپاس بیکران که داده هایت بیکران است. روزی رسانی شکر. تو را سپاس به هر آنچه داده ای، کم یا بیش. تو را سپاس به هر آنچه داده ای، غیر یا خیش. آمین. بار سوم که پالمینگ کردید دستای گرمتون رو حرکت بدین. از روی صورت، گردن، سینه، شکم، پهلوها روی ناف نگه دارید. اندامهای داخلی رو گرم میکنیم. دوباره حرکت بدیم. کلیه ها، کمر، ستون مهره ها، لگن، رانه ها روی زانو توقف، روی ساق، پشت ساق، روی پاها و کف دست ها رو روی جناب سینه متصل میکنیم. چشم ها رو دوباره به جهان باز میکنیم و ناماسته. خوش آمدید به این جهان. خب من که خیلی سرحال شدم. خیلی سطح انرژی رو بالا برد این سری تمرینی. میتونید که تمرینم باش داشته باشید. فعلا ویدیوش هم در دسترس هست. و بچه‌ها یه سری از بچه‌هایی که قبل از تو بودن ایران دخت رفتن. نوبت توه بگی. نفر اول، دوم و سوم اینا همه رفتن. بگو سمت راست یا چپ. گوارای وجود عزیزم، سلامت باشی. سمت راست باش. خب بریم ببینیم چی میاد. قسمت توه دیگه. ببین قسمت تو بود، بقیهشون رفتن. میگه که ناچیزترین چرخش امروز به فردایی بسیار متفاوت خواهدت برد. یعنی فکر نکن که اگه امروز که من کاری نکردم که، نه اصلا همچین چیزی نیست. کوچکترین کاری، اقدامی، هر چیزی تو رو میتونه به فردایی متفاوت ببره. حواستو جمع. خب عزیزان مرسی که منو همراهی کردین. تمرین یادتون نره. تا جلسه بعد همتون رو به خدا میسپارم. مرسی. سلامت باشین. خدا نگهدار همگیتون باشه. خدا حافظ.